من اون روز خودم برای وصلت اومدم. ما هیچ علاقه به این وصلت‌های شما نداریم. گوش کن دخترم، منو ببخش. باور کن من اصلا خبر نداشتم. به من اطمینان کن. اذیتایی که من شدم حتی نمیتونیم فکرشو بکنیم. من چه چیزایی که تحمل نکردم، چه اذیتایی که نشدم، تاوان گناهی رو دادم که انجامش ندادم و بعد با مهر طلاق به پیشونیم به این خونه برگشتم. دخترم، من گناهکارم، پس خودم جبران میکنم. کافیه دیگه شهناز، ما به هیچ وصلتی نیاز نداریم دیگه. این مهربونی تو نمیخوایم اصلا. و موند حرف الینا. خدا خودش همه چی رو درست کرده. خدا رو شکر. من همیشه دعا میکنم خدا الینا رو خوشبخت کنه. چطور آدمایی هستن؟ اونا رو میشناسی؟ نمیخواد تو نگران این حرفا باشی. وقتش که برسه خودم بهت میگم. باشه، خوبه. من دیگه میرم. همه این اتفاق واسه چی افتاد؟ به خاطر یه دونه عکسی که مامانم بهتون اعتماد کرد و داد. میدونی خاله، من به همه مادرها میگم که هیچ وقت عکس دختراشونو به آدمایی مثل شما ندن. قربان دیگه چی؟ پس یه سالاد و 2 تا هم کباب مرغ. ممنون. چی شده؟ خیلی تو فکری. نه داداش، هیچی نیست، فقط همینجوری. اسین، تو دوست صمیمی منم خیلی خوب تو رو میشناسم. بگو چی شده؟ در اصل من در موردت اینجوری فکر میکردم که تو دوست صمیمی منی و خوب میشناسمت و حتی مطمئن بودم که هیچ وقت در مورد بازی دادن من فکر نمی کنی. آره همینطوره، فکرشم نمی کنم. که اینطور؟ پس به هم بگو که با الینا ارتباطی نداشتی، یا واسه این نمیخوای باهاش عروسی کنم که باهاش در ارتباط باشی؟ خفه شو اسین، چی داری میگی؟ خیلی حرفت زشت بود. نه زشت‌تر از کار تو. هر کی بهت گفته اشتباه گفته، کاملا دروغه. نه خیر شهزاد، واقعیت همینه. تو هر چقدرم که دروغ بگی واقعیت یه روز فاش میشه و حالا هم فاش شده. میخوام سوء تفاهمتو برطرف کنم. به من گوش کن. حالا دیگه هیچ نیاز نیست. اسین حرفم